دوستان کاظم سیاحی در نقش پشه. اگه دوست داشتید سابس کنید، لایک کنید، دمتون گرم. یه کارهایی که مثلا این بدن و شیپش رو درست کنه و اینا، مثلا بدن سازی بعضی اوقات این کار انجام. حرکت مورد علاقه تو بدن سازی چیه؟ حرکت مورد علاقم شنا. حالا نرفتم. جدی میگی؟ تو این سن که 33 سالمه. تو ورزش نمی‌کنی؟ چرا؟ چه ورزشی؟ شطرنج. جدی؟ بله. یه تیک؟ یه کار است. چی میپرسیم معمولا از مهمونا؟ مواد میکشی داره؟ نه اونا بذار بعدن جلوتر بپرسیم. لایک و سابسکرایب نره. تو کدوم پشه تیکه خیلی معروف داشت بده بزنی؟ بله بده بزن. اون ایده خودت بود؟ خیر. یعنی می‌خواستم بپرسم که این چقدر برسه شخصیت واقعی خودت؟ ممنون از همراهیتون. دمتون گرم. سابسکرایب کنید، لایک کنید.